امروز از وقت طلوع خورشید دارم خاص‌تر بهت فکر میکنم. بدون ثانیه‌ای وقفه دوست داشتن تو کل وجودم مرورش میکنم. آخه امروز روز معجزه آسای زندگی منه. روزی که بیشتر از روزای دیگه باید حواسم و جمع رابطه عاشقونمون کنم. روزی که باید معنی حرف و نگاه و خنده و دلخوشیم، حس ناب دوست داشتن و فریاد بزنه. اینو تا حالا بهت نگفتم، ولی بدون که به وسعت تموم اون لحظه‌ای که غافل بودم از حضورت توی این دنیا، با تموم وجودم دوست دارم. شاید تموم شعرها و آهنگ‌های عاشقانه خیلی از حرفای دلمو بهت بزنن، ولی خب اینو از خود من داشته باش که من به دنیا اومدم تا تو رو دوست داشته باشم. ولنتاین مبارک.